قدرتشون زیاده یعنی خودتون ببینید چی در آوردیم از اینجا. چه قشنگ این دو تا آنروبا اینو گرفتن. وای خدای من میدونستم. ببین چی شد. امروز مگنت فیشینگ متفاوت داریم. دلیلش هم این دوتا آنروبا هستش که ما این دوتا آنروبا رو به هم متصل کردیم و امروز قراره که با دوتا آنروبای قوی که یکیشون بین 1000 تا 1500 کیلو رو میتونه بکشه و اون یکی بین 900 تا 1200 کیلو رو قراره که بندازیم توی آب و ببینیم که چه چیزایی در میاریم. یه نکته خیلی جالب اینه که این دوتا آنروبا اصلا به هم نزدیک نمیشن. نگاه کنید، زورم بزنیم به هم نزدیک نمیشن چون که قطب مخالفشونه یه جورایی. ولی اگه کف این دوتا آنروبا به هم بخوره دیگه بدون معطلی ما بریم برای اولین پرتابمون. امروز هم یه روز آفتابی و گرمه، توریست موریست اینجا زیاد هست. الان هم قایق از اینجا رد نمیشه به جز این یکی که اصلا مهم نیست. و لیتس گو. آقا سنگین شده خداییش. آقا با اولین پرتابمون ما کلی چیز حس کردیم. بریم ببینیم که چه چیزی تونستیم در بیاریم. الان من باید خم بشم قشنگ که آنروبام نخوره به این سپرکوبی پایین. آقا این از اولین پرتابمون. ببین من کلی چیز حس کردم کف دریاچه ولی هیچی نگرفتم. عجیبه. فکر کنم همین چیزایی که این پایین بودن سنگ بودن یا اینکه این روش مناسبی نیست. ولی نگاه کنید بچا، با اولین پرتاب این قسمت از آنروبامون شکست. بذاریم میچسبه الان به این. آره الان میچسبه. بچا این قسمت شکست و قسمت بالا. دلیلش اینه که به سنگ منگ خورده وقتی داشتم میکشیدمش. اینم مثل اینکه داشت باز میشد. اوکی. های سلام دارن میکنن اینا، چه باحالن. کشتیشون ولی فکر کنم شخصیه. دختره بهم سلام کرد. دید همین دختر رو من سلام میکنم. واقعا خوش تیپ که باشی. Let's go. اوکی. ببینیم که با پرتاب دوم چی میتونیم به دست بیاریم. پر از سنگ کف این رودخونه. آنروبام یه چیزی رو اینجا گرفت. فکر کنم آره داره میارتش. یه چیزو گرفت و داره میارتش. اوکی من بعد برم یه ذره بالا. خب آقا هر چیزی هم که هست. خواستم بگم هر چیزی که هست بزرگه و الانم به این نتیجه رسیدم. خودتون ببینید چی در آوردیم از اینجا. به خوبه. دومین پرتابمون ما رو ناامید نکرد. ببین چه قشنگ این دوتا آنروبا اینو گرفتن. خدایش بچه حال کنید. IQ 500 میخواد یه همچین حرکتی. IQ 500 میخواد. یه 30 یورو پول هم میخواد. 30 یورو پول که بتونی بابت اینا هزینه کنی دیگه. و این مال چقدر بلنده. این باید مال تابلوهای بغل خیابون باشه. مثلا یکی از این تابلوها هم دقیقاً اینجاست. همینه. حتی اینا هم روشه. بچه‌ها معمولا رنگ اینی که اینجا مشکی است مثل اون باید قرمز باشه. این خط توی آب بوده، این خط جلوکینو زده که اصلا کلا ریخت و قیافه و رنگ و همه چیز تغییر کرده. بچه‌ها اینو میذاریم همینجا. بعدم صاحب این تابلوها اینا یه شرکت شخصی هستن. بعد که اومد صاحب تابلو اینو ببره، اونم ببره خوشحال بشه. خب اینم از دومین پرتاب ما بود. حالا بریم سراغ سومین پرتابمون. اوکی همه چیز اوکی و لیتس گو. بازم یه حسی بهم میگه یه چیز میاد بیرون. به اوکی بذار آنروبا رو مستقیم بدیم بالا. ای بابا ولی ببین چقدر جالب گرفتمش. این دیگه به هیچ عنوان از این آنروبا نمیتونه بیفته. بچا قدرت آنروبا رو ببینید. خداییش خودتون ببینید. 3-4 متر آهن ببینید که چطوری درش آورد. یعنی با چه قدرتی. خداییش. اوکی آقا اینم داغونه. معمولا این قسمت‌ها باید قرمز باشن. اینو یه ذره تمیزش می‌کنی قرمزش معلوم میشه. ایول. ولی خب داغون اینجا حتی چند تا صدف روش چسبیده. من حدسم روی اینه که اینا 3 سال این پایین بودن. آره حدسم روی 3 ساله. خب بریم سراغ پرتاب بعدی. یه قایق هم داره رد میشه ولی ما کاری به این قایقه نداریم. ما پرتاب خودمون انجام میدیم. فکر کنم یه چیزی گرفتم ولی سبک نه. یه چیزم دقیقاً همین پایینه. خیلی هم سنگینه ولی شل کردن. ولی یه چیز دیگه گرفته. آره یه چیز دیگه گرفتم. بریم که چی گرفتیم. خدا رو شکر دوباره پایه نبود. آره این سری خدا رو شکر پایه نبود. یه پیچ در آوردیم و یه تیکه آهن. یس. آقا این چی میتونه باشد خدا داند ولی خیلی وزنش زیاده. من حدسم روی تقریبا نیم کیلو تا 1 کیلوه و توپر هم هست. از این آهنای توپره. بچه‌ها داره کم کم جذاب میشه. فکر کنم تقریبا 1 کیلو 700-800 گرم الان آنروبام. اوکی یه چیزی دقیقاً همین پایینه. اون چیزی که این پایینه از بس سنگینه که با وجود این که من 2 تا آنروبام دارم بازم شل میکنه. یه چیزی هم اینجاست. این چیزی که اینجاست رو دارم میارم. یس. نخور به سپرکوبی. وای من. ببین چی در آوردم. این پرتاب چندمی بود؟ فکر کنم 5می بود نه؟ آقا پرتاب 5می. و به یه دونه تابلو. این سری دیگه تابلو کامل در آوردم. یه کار رو نصف کاره ول نکردم. یه پارک ممنوع خوشگل. ببین تاریخ هم روش نزده. البته معمولا میزنن ولی از بس جلوک زده اصلا مشکی شده اینجاش. میبینی؟ یه سالت فبوت یا شب دست شیل. رانزوسو خیلی باحاله. من حال میکنه. فکر کنم بعد از این ویدیو اداری راه و ترابری بیاد از ما تشکر کنه. بگه نصف تابلوهای برلین از زیر دریاچه در آوردی. اوکی این از سومیش. بریم سراغ تابلو بعدی. نه یعنی پرتاب بعدی. به نظرم یه پرتاب دیگه همینجا داشته باشیم و
ببینیم که تابلو بعدی هم میاد بیرون یا نه. اوکی تا الان که فقط دارم سنگ حس میکنم، هیچ چیز دیگه نیست. آها نه ولی یه چیزی دقیقاً همین پایینه، سنگین هم هست. واو ببین چه زوری زدم آنروبام یهو شلش کرد، ولی یه چیز دیگه رو گرفته. آره یه چیزی دیگه رو گرفته. اوکی خب آقا اینجوری که معلومه تابلوها دیگه تموم شده و دیگه از تابلو داریم میزنیم به کار تیراهن. بچه یه تیکه تیراهن پیدا کردیم و خیلی هم سنگینه. این فکر کنم مال یه قسمت از این پله. آره شبیه اینجاست. این می اومده اینجا، بعد این تیکه که اینجا هستم یه چیز می اومده روش. اینم چیز باحالی بود. یه تیکه از پل. یعنی اون شخصی که اون تابلو رو انداخت تو رودخونه به پل هم آسیب زده. بچه ما بعد بریم برای پرتاب بعدی. البته قبلش صبر بدیم که این دو تا کشتی زیبا از اینجا رد بشن. در سرویس بچه‌ها یه کشتی دیگه هم داره از اینجا رد میشه، اسمش هم عادله. کشتی عادل. بریم دهن کشتی عادل رو سرویس کنیم خداییش. اوکی بریم سراغ این پرتابمون و ببینیم که چی در میاریم. وای این پایین پر از سنگه. اوکی بچه‌ها این سری مثلا اینکه خالی اومد. بچه‌ها نظر شما چیه؟ به نظر شما اینجوری دو آهنربایی میندازیم بهتره، شانسمون بیشتره، یا اینکه یه آهنربا؟ بذار من یه پرتاب دیگه انجام بدم. اگه این سری هم خالی اومد بیرون من اینو در میارم یه آهنرباش میکنم. یکم بیایم راستر دیگه. این سری باید یه چیزی بگیرم. خب بچه‌ها ببینیم که این سری چی در آوردیم. خودش اگه خالی در بیاد من درش میارم. ببین چی در آورد واسه. این چیه؟ یه تیکه آهن کوچیک، یه دونه در بطری، یه دونه در بطری دیگه. هیچ چیز خاصی دیگه در نیاوردیم. بچه‌ها این آهنربا ما امروز تست کردیم. برام تو کامنت بنویسید که سری بعدم اینجوری مگنت فیشینگ کنیم یا اینکه یه آهنربا. خب بچه‌ها ما داریم الان این آهنربا رو جداش می‌کنیم. آره داره کم کم در میاد. فکر کنم اینجوری خیلی بهتر باشه. احساس می‌کنم یه آهنربا راحت‌تر بودم. یه جوریه این. ببین چقدر پیچش هم درازه. در اومد. الان بعد حواسم باشه این آهنربا به هیچ عنوان هیچ جا گیر نکنه، مخصوصا به اون یکی آهنربا. اگه این آهنربا به اون یکی آهنربا از پایین برخورد کرد و همو گرفتن دیگه تمام، دیگه باید زنگ بزنم دو تا جرثقیل بیاد اینا رو بکشه از هم جدا کنه. الان رسیدیم تقریبا به یکی از سخت‌ترین قسمتاش. اونم اینه که این پیچا رو بعد سفتش کنیم. بعد مشکل اینه که این پیچ گوشتیه هر کاری کنی به آهنربا میخوره، یعنی به زور بعد بیاریش این وسط. ببینی اصلا نمیتونی کنترلش کنی. بعد به زور بیاریمش اینجا، اینو محکم بگیریم و سفتش کنیم. اوکی شد. و به به برگشتیم به سبک قدیمی، یعنی یه آهنربایی چقدر سبک‌تر شد خودش. اینجوری احساس می‌کنم یه ذره شانسمون بیشتر باشه و بریم سراغ اولین پرتاب. من دقیقاً اینجا رو با دو تا آهنربام اومده بودم. الان یه تست کنیم ببینیم که یه دونه آهنربایی میتونیم چیزای بیشتری به دست بیاریم یا نه. بچه‌ها اینجوری خیلی بهتره، ولی بازم دارم حس می‌کنم این پایین پر از سنگه. البته کف رودخونه معمولا سنگ هم داره، یعنی نباید برای من عجیب باشه. اوکی ولی مثلا اینکه هیچ چیزی اینجا نیست، ولی در کل ما یه چیزایی مثلا اینکه گرفتیم، چیزای مهمی نیستن. یه دونه یه تیکه آهن با یه دونه در و بطری. خب اینم از این. بریم به مرور یه ذره پایین‌تر تا وقتی که برسیم به اون پله و تمام این راستای رودخونه رو تمیز کنیم. A few moments later. دقیقاً این پایین مثلا که یه چیزی هست. آهنربام گرفتتش و بلندش هم کرد. آره بلندش هم کرد. خدا کنه که فقط بتونم بیارمش بالا. خدای من دیگه واقعاً دهنمون سرویس شد. آقا خداییش بعد از این ویدیو اداره راه ترابری باید بیاد از ما تشکر کنه. بچه‌ها اتوبوس نگاه کنید، تو قسمت بارش فقط آبجو داره. اتوبوسای تو ایران مثلا تهش لاکچری ترین آپشنش اینه که یه فیلم ایرانی برات پخش می‌کنه، بعد بینرا وای میساد یه کباب یه چیزی بزنیم. من برم این تابلو هم بذارم سر جاش و بعدش بریم سراغ پرتاب بعدی. آهنربا رو این سری نتونستم زیاد دور بندازم، یعنی اگه این سری هم دوباره یه تابلو اومد بیرون کلا لوکیشن رو عوض می‌کنم. نه ولی خداییش معلومه که اینجا تمیزه، چون تنها چیزی که در آوردیم فقط تابلو بود. آره درسته خیلی هم اینجا تمیزه. اوکی آتاشغال واقعا کم داره و خدا رو شکر میکنم. بچه اینجا هیچ چی نیست، تنها چیزی که الان حس کردم فقط سنگ بود، فقط سنگ، هیچ چیز دیگه نبود. اوکی بریم یه ذره پایین‌تر. بچه‌ها فقط یه پول قدیمی تونستیم در بیاریم، خیلی هم قدیمیه و کلی خودآهن دیگه هم تونستیم در بیاریم. خب بچه‌ها بریم سراغ پرتاب بعدی. این سری اگه نتونستم چیزی در بیارم میریم دقیقاً رو اون پله. لیتس گو.
این پرتاب سرنوشت سازه. این اگه تونست چیزی در بیاره که تونست، اگه نه که ما میریم سراغ پل. ولی حدس من 50-50 است. فکر نکنم چیزی در بیاد. چون واقعا اینجا تمیزه. فکر کنم خود دولت اومده و تمیز کرده. فکر کنم دیگه تصمیممون رو گرفتیم. من هیچ چیز نکردم به جز 2 تا پول، 2 تا 2 سنتی. چیز دیگه نتونستیم در بیاریم و بریم سراغ پل. رو پل فکر کنم شانسمون بهتر باشه. خب بچه‌ها ما اومدیم روی این پله و امیدوارم که اینجا شانسمون بهتر باشه. اون پایین که اصلا شانسمون ریده بود. و بریم سراغ اولین پرتابمون. لیتس گو. بچه‌ها یه سری طرف خوشگل داد واقعا، ولی اینجا مثل این که خیلی تمیزه. نه یه چیزی دقیقاً این پایینه، خیلی هم سنگینه. نو اوکی بچه‌ها، مثل این که شانسمون رو این پل هم ریده. ببین سرجم 3 تا پیچ فقط تونستم در بیارم. یه چیزی اینجاست و یه چیزی سنگین دقیقاً همین پایینه. من فقط احساس ناامنی میکنم رو این پل. نمیدونم چرا پله تکون میکنه. و نه این پرتابمون هم خالی از آب در اومد. بچه‌ها ناامید نمیشیم، تا آخر ویدیو بهتون قول میدم یه چیز خفن پیدا میکنیم. وای خدای من، میدونستم قدرتشون زیاده. یعنی این نزدیک بود برا. بچه‌ها نزدیک بود اینم بیفته توی آب. اگه نمیافتاد دیگه آهنربان بعد باش خدافظی میکردم. خب بچه‌ها این سری پیشرفت کردیم و فقط تونستیم یه دونه کلید در بیاریم. یه دونه نه 2 تا کلیده که اینجوری توی هم قفلن و آره پیشرفت کردیم. چیزی که در نمیاد. خب بچه‌ها از اونجایی که ما روی پل هم شانس نمی‌بردیم اومدیم پایین‌تر از این پله و مطمئنم که اینجا دیگه یه چیز پیدا میشه. اوکی بچه‌ها اولین پرتاب ببینیم که چی در میاد. بچه‌ها واقعا خوردیم به کادونی، هیچ چیزی نیست. حتی یه دونه پیچ یه دونه میخ هم تو این پایین نیست. البته خدا رو شکر این دریاچه‌ها تمیزن. بچه‌ها ما اومدیم نزدیک به این پل شدیم و بریم سراغ پرتاب بعدیمون. ببین اینجا دیگه خودش باید پر از خرت و پرت باشه. اینجا دیگه اگه چیزی پیدا نکردیم دیگه واقعا شهر رو بعد عوض کنیم. دیگه برلین تمیز شده. عجیبه. خوشحال شدم. خدایش خوشحال شدم. بالاخره تونستیم یه چیزی در بیاریم. حالا با اینکه چیز جالبی هم نیست ولی بالاخره تونستیم یه چیز در بیاریم دیگه. شبیه تیکه سیمه، یه چیزیه. خیلی عجیبه ولی تونستیم بالاخره یه چیز در بیاریم و معلومه که اینجایی که اومدیم جای تقریبا کثیفی. خب بریم سراغ پرتاب بعدی. چند تا چیز حس کردم. آره یه چیزم اونجاست که یه ذره سفته. هر چیزی که هست خیلی بزرگ و سنگین بود ولی جای خوبی اومدیم، جای کثیفی اومدیم. یه چیزی هم گرفتم که زیاد سنگین نیست. خوبه خدا رو شکر دیگه آهنربام خالی نمیاد بالا. خب بچه‌ها اینم از وسیله بعدی. این خیلی عجیبه، شبیه چیز دیگه میمونه. عجیبه بچه‌ها خیلی ولی عجیبه، نمیدونم چیه. یه تیکه آهن با کلی رسوب که تونستیم پیدا کنیم و بریم سراغ پرتاب بعدی. بچه‌ها الان پام خورد به این و یه ذره از این رسوب‌ها شکست. ببین ظاهرش شبیه شمشیری چیزی میمونه، شبیه خنجری چیزیه. میبینید الان ظاهرش یه ذره معلوم شد. خیلی برام ظاهرش عجیبه، خیلی اصلا نمیدونم چیه. انگار یه جا دیدم اینا. بچه‌ها به احتمال زیاد یا از این سوهاناست. آره فکر کنم سوهانه. راست میگی، یه دونه از این سوهاناست که اینقدر رودخونه بوده که کلی رسوب زده بود و تو نگاه اول اصلا نتونستیم تشخیصش بدیم. اوکی یه چیزی دقیقاً همین پایینه. نمیدونم گرفتمش یا نه. اون دست خالی نیومد بیرون. آقا خیلی حس خوبه یه چیزی میگیری. این چی گرفتم؟ بچه‌ها از این آچاراست که برای لوله استفاده میکنن. البته نه این برای لوله نیست، این گیره است. این گیره است باهاش مثلا چه میدونم یه چیزو اینجوری میگیرن. خیلی خفنه. یه دونه از اینا هم تونستیم پیدا کنیم و امیدم داره کم کم برمیگرده. خب آقا ما بریم سراغ پرتاب بعدی. ببین کم کم داریم میافتیم تو دورا. اول ویدیو که اصلا بدون توقف کلی تابلو در آوردیم و نصف این رودخونه‌ها رو تمیز کردیم. الانم که فقط داریم ابزار در میاریم. اون وسط هم که فقط علاف شدیم. یه چیزی گرفتم. آره ببین یه چیزی گرفتم دقیقاً این بالاست. نمیدونم معلومه یا نه ولی دقیقاً این بالاست. اوکی این تنها بعد اینجا بذارم باشه. حدسم روی اینه که میله یه چیزی باشه دوباره. البته نه میله به این سنگینی نیست. بچه‌ها دقیقاً همین پایینه. اوکی من میرم بالا، از اینجا میخوام زور بزنم بیارمش بیرون. خدا کنه که بتونم. بعد بیام اینور. خدا کنه که بتونم. یه پلاستیک هم بهش وصله. خیلی سنگینه. خدای من. آقا خیلی سنگینه. نو جدا شد. داره ول کرد. پلاستیکم ول کرد. بچه‌ها پلاستیکم ول کرد. الان میخوام برم پلاستیک رو بگیرمش. ببینم میتونم با این آهنه که دارم بگیرمش یا نه. نو نتونستم. وای. بچه‌ها یه بار آهنربان پایین گیر کرد، یه بار همین بالا. عالیه.
ما تونستیم یه دونه باتری این سری بیاریم بیرون و یه دونه میله هم دقیقاً همین پایینه، ولی میله پایین سفته، فکر کنم بستنش فقط یه طرفش میومد بیرون و اون طرفش هم به نظرم شل بوده. اوکی میتونم دوباره آنروبا رو بندازم تست کنیم که بیاریمش بیرون، ولی خیلی اینجا عجیبه. یه پلاستیک هم بهش وصل بود. سوال من اینه که تو اون پلاستیک چی میتونسته باشه؟ خب بچه‌ها بدون معطلی بریم سراغ پرتاب بعدی. این سری خیلی نزدیک شدیم به این پله و یه پرتاب دیگه انجام بدیم. بعد اون لوله هم که اینجا هست اگر تا اینجا دراز باشه فکر کنم این سری از پشت هم بتونیم بگیریمش، ولی اینجا مثل اینکه آتش‌خال زیاده. آنروبام یه چند تا چیز گرفت که کوچیک بودن و یه چیز بزرگی هم بخوام این پایینه و دارم میارمشون. نه این پایین سپرکوبی هم هست. بچه‌ها این پایین سپرکوبی کردن، از این دیوارهای آهنی گذاشتن، بعد بریم رو پل خیلی بهتره. خب ما اومدیم روی این پله، بریم برای پرتاب بعدی و لیتس گو. ببین اینجا دیگه مطمئنم آنروبام اصلا گیر نمیکنه، ولی یکم ارتفاعش زیاده. الان اگه چیز سنگینی گرفتم چجوری بیارم بیرون؟ و یه چیزم گرفتم فکر کنم. بچه‌ها این پایین پر از آتش‌خاله، خیلی عجیبه، ولی یه چیز گرفتم. ببین من الان بیشتر دنبال چیزای متوسط یا کوچیکم که باحالن، مثلا توریست موریسته انداختن تو اینجور چیزا الان برام بیشتر ارزش داره. خب آنروبام همین الان یه چیزو گرفت. نه وای خدای من میدونستم. ببین چی شد. آنروبا کلا پایین رودخونه موند. 200 یورو ضرر کردیم بچه‌ها. 200 یورو اصلا اینجا رفت تو پاچم. درست سفتش نکردم، خودش مقصر خودم. یه بار تو پاریس گم کردم، یه بار تو برلین، ولی میتونم درش بیارم. اینجا بود دیگه. آره میتونم درش بیارم، مشکل نیست. یا آنروبا دیگه دارم تو ماشین، بذارم اون یکی آنروبا رو بیارم، اینو درش بیارم. ببین جاشو بعد مشخص کنم. اینجا بود دقیقاً. آره همینجا بود. با اون یکی آنروبا فکر کنم بتونم درش بیارم. بچه‌ها خداییش تا الان این همه بدشانسی توی ویدیو نیاورده بودم. از اول ویدیو بدشانسی بود، ولی فدا سرتون پیش میاد. این سری آنروبا رو در میارم. اوکی بچه‌ها این تناب قدیمی رو باید بذارم اینجا و ما الان به این نیاز داریم. و لیتس گو به سمت محل حادثه، به سمت محلی که آنروبای اولیه من مرد. خب آقا ما آنروبای قبلیمون هم آوردیم و این آنروبا از اون یکی یه ذره ضعیف‌تره، ولی اینا اگه نزدیک هم بیان یعنی واقعا خیلی همو جذب میکنن. انگار اصلا برای هم ساخته شده و کلا این منطقه نحسیه. ببین اگه تونستم با اولین پرتابم اینو در بیارم شام میمونه منی. نه اولی تا سومی. اگه نشد شام میمونه تو. اولین پرتابمون. ببین هر سری من آنروبا رو مینداختم این پایین خرت و پرت در بیارم. الان آنروبا رو دارم میندازم که آنروبامو در بیارم. ببین خداییش میبینید چجوری روزگار برمیگرده. منی که این خط واسه این دریاچه‌ها واسه این دریا زحمت کشیدم، حق من این نبود. اوکی ببین یه چیزی گرفتم. آقا جان من بگو که آنروبای منو گرفتی. اوکی اولین پرتاب چی میگن دست خالی اومد بیرون. اینجا بود. اوکی بذار بیام کم ورتر. بچا موبینم میگه اینجا بود. بذار ببین آقای فیل بردار درست میگه. اگه آقای فیل بردار درست بگه که یعنی بگه اینجاست که یعنی اینجا بود. ولی من یادمه اینجا کج انداختم. این قسمت‌ها بود. تنها بد شانسی که الان میتونم بیارم اینه که آنروبام یه چیز سفت گرفته باشه، من با این نتونم اونو بیارم بیرون. چون این کوچیک‌تره. این تنها بد شانسی که من میتونم بیارم، یا اینکه اصلا اون چیزی که اونجا اصلا لوله چیزی باشه اصلا نیاد بیرون. این اتفاق اگه بیفته دهنم سرویس. درست انداختم الان؟ نه کم انداختم. این سبکه نمیشه درست پرت کرد این آنروبا رو. دوباره باید بندازم این سمت. درسته؟ میتونیم هم آخرین سکانس رو نگاه کنیم. این سری انرژی مثبت احساس میکنم یه خبرایی میشه. یه چیزی گرفت. ببین سنگین مشکوک میزنه. وای جان من آنروبام باشه چی میشه. آره یه چیزی گرفتم سنگینه. خدایا یا خدا سومین پرتاب مبین اگه آنروبام بود شام میمونه منی. این آخرین فرصته تا بچه‌ها یه چیزی گرفتم یه تقریبا سنگینه داره میاد بیرون. بابا شامو ریدیم. شام نون پنیر رو باید بخوریم. من اینو میارم نزدیک، ولی اگه دوربینم افتاد تو آب دیگه ببخشید. بچه‌ها یه دونه میله چیزیه، میله داربسته، ولی آنروبام نیست. ببین این آنروبا کوچیکه که دارم میگم ضعیفه. ببین چه چیزی رو آورد بیرون. دیگه خودتون قضاوت کنید. وقتی بهتون میگم اینا با اینکه ضعیفن ولی قدرتشون زیاده، یعنی این شام امشب میمون مبین. فکر نکن. بچه‌ها ما الان داریم آخرین سکانس رو، یعنی آخرین جایی که آنروبا افتاد توی آبو چک میکنیم. بیش از 1 ساعت و نیم ما داریم ویدیو رکورد میکنیم. یکم دیگه برو عقب. آره یکم دیگه برو عقب. پس جامون درسته بچه‌ها. دقیقاً من اینجا پرت کردم. خب اینجا بودم به این سمت، جایی که الان ما این میله رو تونستیم در بیاریم. یعنی جامون الان درسته. آنروبامون هم که قویه، بعد بتونم درش بیارم. لیتس گو درش میارم، مشکلی نیست. بعد من یادم یه ذره راست‌تر انداختم تو این مسیر، ولی این سری بیام اینورتر از این ور بکشم. فکر کنم همین خطه. آره آنروبام یه چیزی گرفت ولی شل کرد. اگه اون یکی آنروبا باشه شل نمیکنه. اگه اون یکی آنروبا رو بگیری دیگه گرفته. پس چیزی که گرفته آنروبام نبوده.
یه چیزی هم پایین گرفت. یا خدا این چیه؟ نو آروام نیستش متاسفانه. چطور اومد برام؟ ببین یه بار دیگه بندازم ولی یه ذره مستقیم اینجوری. یه چیزی گرفت آروام، یه چیزی گرفت. ببین وزنش اندازه آروامه. وزنش اندازه آروام خداییش. بذار بیارمش بیرون. وزنش همون اندازه است. یا خدا یا خدا این چیه؟ وای من مال میله داربسته، مال داربسته، ولی وزنش همون بود خودش. وزنش همون. یه لحظه خوشحال شدم. اوکی ببین من یه ذره این برتر بودم اینجا. خب از اینجا به این سمت انداختم. یه تست بکنیم. به این سمت. اینجا الان درسته نه؟ بچه فکر کنم همین خط بود ولی گیج شدم قشنگ. اوکی یه چیزی همین الان گرفت که شل کرد. کاش درون هم اینجا بود، درون زیرآب. با درون قشنگ موقعیتش مشخص می‌کردم. نگرفتم. نو میگه چیه؟ فکر کنم جا کلیدی چیزیه. باحاله. تو آب بود. اوکی بچه‌ها فکر کنم بیش از 10 تا پرتاب انجام دادم تا الان نتونستم بگیرمش. 10 تا پرتاب دیگه انجام میدیم، اگه نتونستیم مجبورم یه دونه جدیدترشو بگیرم. اوکی ولی تو همین خطه بچه‌ها ما ویدیو اینم چک کردیم. من دقیقاً اینجا بودم که آن رو باره انداختم و تو همین خطه. در حالت تئوری الان من باید بهش بخورم. آنروا رو الان تا الان گرفته باشم. الانم یه چیزو گرفتم، یه کوچولو سنگینه ولی فکر کنم دارم میارمش بالا. آره فکر کنم همون چیزی که آنروا بهش گیر کرده امکانش هست. وای فکر کنم همونه. فکر کنم همونه. وای من. وای مبین. یس. یس. آقا گرفتمش. لیتس گو. ببین آنروان به این چسبیده بودا. من هیچ وقت باخت نمیدم. خداییش نمیذارم این اتفاقی که تو پاریس افتاد دوباره بخواد برام بیفته. بچه پایین هیچ وقت باخت نمیده. فکر کنم 15 20 تا پرتاب انجام دادیم که بالاخره تونستیم درش بیاریم. و ببین الان کدومو در بیارم. بعد حواسم باشه کف آنروان به هم نچسبن. اگه کفشون بچسبید این تمومه. او یس خوبه جدا شدن. بچه اولین چیزی که پیدا کردیم بعد دومین چیز آشغالی که ما پیدا کردیم همین بود که آنروان من متاسفانه به این گیر کرد و تنابی که من بسته بودم شل بود، یعنی اشتباه از من بود. خدا رو شکر تونستیم آنروان پیدا کنیم. بچه با این آنروان من کلی خاطره دارم. فکر کنم بیش از 10 تا اسکوتر، 10 تا دوچرخه، تا الان 4 تا بمب از رودخونه در آوردم و اگه اینو گم می‌کردم خدایش بهم فشار میومد. ولی بالاخره تونستیم درش بیاریم. never give up. شما هیچ وقت توی زندگیتون گیو آپ نکنید. نمیدونم چی بگم. شام افتادی دیگه. آقا فدا سرش. شامم براده من. بریم شام من بزنیم براده من. باشه اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما این ویدیو رو لایک کنید. و تا یه ویدیو دیگه بای بای.